بیننده های خوب تلویزیون آریانا به سومین ساعت و سومین گزارش امروز صبح و زندگی خوش آمدین. من امیل ازه به یکی از شفاخانه های تدریسی یا به یکی از اینستیتوت هایی هستم که تازه تشکیل شده و همراه یکی از سرطبیب های امی اینستیتوت میخواییم صحبت بکنیم در رابطه به اینکه چقدر فعالیت داشتن در گذشته و چه پلان هایی بر آینده دارن. همچنان امروز میفهمین که روز جهانی قلب است. دکتر صاحب سلام، صبحتان بخیر، میشه خودم معرفی بکنین؟ سلام علیکم، تشکر از شما. بسم الله الرحمن الرحیم. روز اول نخست از همه روز جهانی قلب به تمام مردم جهان و به خصوص مردم کشور عزیز خود ما تبریک میگیم و انشالله که قلب های همگی سالم باشه و هیچ وقت ضرورت به این نشه که ما تداوی بسازیم، تداوی کنیم. چیزی که بسیار مهم است است که در تمام جهان قلب یکی از امراضی را تشکیل میده که بیشترین مرگ و میرها را به خود اختصاص داده و البته شیوه زندگی طوری است در کشورهای اروپایی که همین زمینه را مساعد ساخته که قلب زودتر مریض شود. بدبختانه که در کشور ما همچنان حال با تقلید از این شیوه های زندگی غربی کم کم امراض قلبی که باعث تشوشات بسیار جدی در آینده میشه زیاد شده، رو به افزایش است. خوشبختانه ما مراکزی در افغانستان فعلا فعالیت دارن که قلب به شکل معیاری و استانداردش در سطح جهان که انجام داده میشه اینجا هم ما به اون شکل تداوی میکنیم و در این اواخر انستیتوت امراض قلبی وایی که مدتش 5 الی 6 ماه میشه که از ماه ثور به این طرف به منحیس به نام انستیتوت امراض صدری و قلبی وایی آغاز به کار کرده تحت پوشش وزارت تحصیلات عالی و پانتون طبی کابل فعالیت های خود را پیش میبره. متخصصین ما در بخش های جراحی قلبی و داخلی قلبی فعالیت دارن. انشالله در آینده های نزدیک نوید خود داشتیم که تمام امراض قلبی را به خصوص بخش جراحی قلبی را در همین مرکز تحت تداوی قرار خواهد دادیم. نویدی که دارین فکر میکنین که تا چه مدت عملی خواهد شد؟ خب کارهای تخمینی اگر بله، کارهای تدارکاتی البته شما در جریان هستین، یک اندازه مشکل ساز هست، ولی خوشبختی است که در همی آینده های نزدیک در 10 الی 15 روز وسایلی که ما خواستیم و ضرورت است که به توسط از او باید عملیات های قلبی انجام داده شود یک مقدار اعظمش خریداری میشه و به دسترس ما قرار داده میشه و اگر ما بخوایم به سطح استاندارد و جهانی کار کنیم شاید در ظرف حدود 1 سال 2 سال آینده تمام وسایل به دسترس ما قرار بگیره، بودجهش پاس شده و مشکل انشاءالله نیست و ما از نظر پرسنل و کارمندان که در اینجا شفاخانه خصوصا دکتر صاحبان کار میکنن ما هیچ مشکل نداریم انشاءالله. از نگاه نیروی انسانی هیچ مشکل نیست؟ مشکل نیست، بله. وسایل مشکل است؟ وسایل مشکل است، فقط وسایل در دسترس ما قرار بگیره. همین فعلا ما ظرفیت داریم که عملیات های بسیار بلند را انجام بده. اگر وسایل به دسترستان زودتر قرار بگیره، آنچه که وعده شده و شما هم نوید دادین بر مردم، فکر میکنین که ما کادرای خوب داریم تا او اندازه که رفتن مردم ما به هند و پاکستان کاهش پیدا بکنه؟ بله بله، هند و پاکستان خود در سطح آسیایی است. ما متخصصین ما خوشبختانه در اروپا تحصیل کردن، کسایی هستند که در اروپا عملیات های قلبی را انجام میتن و فعلا خوشبختانه در اینجا آمدن و منتظر همی هستند که برشان چی وقت دولت زمینه را مساعد میکنه که اونا مستر خدمت شوند و متعهد هستند. همی جای افتخار و خوشبختی همی است که اینا کسایی هستند که متعهد به خدمت هستند، از موج اروپا آمدن به خاطر خدمت، صرف زمینه مساعد شده برشان. اروپا برشان ارزش نداره اما خدمت به مردم و ملتشان یا کشورشان بسیار پر ارزش است. بله، چون اروپا رفتن هم از بودجه همی ملت و از همی پولی که از معاش همی مردم منحیز بودجه ببخشین گرفته میشه ازشان، دوباره پس بالای همی کادرهای جوان مصرف شده، پس اینا وجدانن دوباره خود متحد میدانن که باید پس بیاین و از او استفاده خوبی پس برای این ملت بیچاره مظلوم کنن. درست است که در افغانستان مکتب کاملا فری یا مجانی است، تحصیلات عالی مجانی است، اما یک تعداد مسئولیت پذیر نیستن یا به گفته عام ما هر کس نمک حلال نیست که بفهمه بگه یک از پول همین ملت ما درس خوندیم تحصیل کردیم دوباره بیایم برای اینا خدمت کنم، میرن چکر خود میزنن. ای که ما دکتر صاحبا و پروفسورای داریم تا این حد فکر میکنن، خانه شان آباد. ما هم از شما دوستا بیننده های خوب
تقاضا میکنیم برزت و انسانای با شخصیت شما دعا بکنین. دکتر صاحب در ابتدا نامتان را نگفتید، یک بار دیگر نامتان را بگوین، باز میریم ما به طرف استودیو. بله تشکر. دکتر فرید فروغ هستم، استاد دپارتمنت جراحی صدری و قلبی وایی و فعلا من حیث سرطبیب در انستیتوت امراض صدری و قلبی وایی ایفای وظیفه میکنم. بسیار زیاد تشکر هستم. تشکر از شما هم شما. زنده باشین. بیننده های خوب تلویزیون آریانا، از شما همچنان تشکر میکنیم که امروز در 3 ساعت برنامه صبح زندگی به گونه زنده 3 گزار شما را بیننده بودین. اگر گفتنی در رابطه داشتین برین به صفحه یوتیوب شبکه جهانی آریانا در قسمت پایین بر ما کامنت بکنین، در برنامه های آینده در نظر میگیریم. حال هم شما و استودیوی صبح زندگی تلویزیون آریانا. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین، اینجا را کلیک بکنین. و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین، اینجا را کلیک بکنین. و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین، پس ما را سابسکرایب بکنین.